سلام دوستای نازنینم، به چنل مدرن دیزاین خوش آمدین. توی این ویدیو آموزش یک گوشواره بسیار زیبا رو داریم. به متریالی که داخل تصویر میبینید برای این گوشواره نیاز داریم. شما به سلیقه خودتون میتونید متریالش رو تغییر بدید و تنوع بسیار زیادی به گوشواره هاتون بدین. این گوشواره رو میتونید در رنگ‌های متنوع درست کنید و با تاج و تلتون ست کنید. در ابتدا تمام متریالی که برای ساخت این گوشواره نیاز داریم رو داخل سیم می‌ریزیم. سه عدد مروارید سایز 6 و 3 عدد کریستال سایز 6 رو داخل سیم می‌ریزیم. این ترتیب رو اونقدر تکرار می‌کنیم تا تمام متریال ما به 30 عدد برسه. در شروع کار به اندازه 10 سانت از سر سیم رو آزاد می‌ذاریم. کریستال اول رو با ارتفاع 1 سانتیمتر می‌پیچیم. دو کریستال بعدی رو با ارتفاع 6 میلیمتر در کنار هم می‌پیچیم. بدنه اصلی رو به اندازه 5 میلیمتر میپیچیم تا یک فاصله بین شاخه هامون ایجاد کنیم. شاخه مرواریدیمون رو با ارتفاع 6 میلیمتر میپیچیم. دوباره بدن اصلی رو به اندازه 3 میلیمتر میپیچیم تا بین شاخه ها ارتفاع بدیم و مروارید بعدی رو شروع میکنیم به پیچیدن. شاخه مرواریدی بعدیمون رو هم با ارتفاع 6 میلیمتر میپیچیم. مروارید بعدی رو هم با ارتفاع 6 میلیمتر در کنار بقیه مرواریدها میپیچیم. بدنه اصلی رو به اندازه 3 میلیمتر میپیچیم و بین شاخه ها فاصله ایجاد میکنیم. یک شاخه خالی برای جای مارکیز هامون در این قسمت میپیچیم. بدنه اصلی گوشواره رو به اندازه 3 میلیمتر میتابونیم. در این قسمت از گوشواره کمی پهنای کار رو بیشتر میکنیم و 4 عدد از متریال رو در یک ردیف میپیچیم با ارتفاع 6 میلیمتر. برای این ردیف 4 عدد از متریال پیچیده شد و کار رو کمی پهنا دادیم. بدنه اصلی گوشواره رو به اندازه 3 میلیمتر میتابونیم و بین شاخه ها فاصله ایجاد میکنیم. در این قسمت هم پهنای کار را حفظ میکنیم و در کنار هم 4 شاخه میپیچیم. در ابتدا یک شاخه خالی برای جای مارکیز ایجاد کردم و 3 تا از متریال های بعدیم رو در کنار اون پیچیدم.
به اندازه 3 میلیمتر دوباره بدن اصلی گوشوارمون رو میتابونیم. دوباره در کنار هم 4 شاخه ایجاد میکنیم. این بار جای مارکیز رو در قسمت آخر شاخه ها قرار میدیم. بدنه اصلی گوشواره رو به اندازه 3 میلیمتر میتابونیم. این ردیف هم یک ردیف 4 شاخه‌ای هست که جای مارکیز رو در قسمت وسط قرار دادم. حالا میخوایم پهنای کارمون رو کمی بیشتر کنیم و یک ردیف 5 تایی در این قسمت میپیچیم و به کارمون خیلی کم پهنا میدیم. چون به قسمت‌های بالایی گوشواره داریم نزدیک میشیم، در این قسمت پهنای کار رو کم میکنیم. در ردیف اول شاخه‌های 4 تایی کار میکنیم. در ادامه شاخه‌های 3 تایی و در آخر هم شاخه 2 تایی. اینجوری قسمت بالای گوشواره ما باریک و باریک‌تر میشه و حالت قشنگی میگیره. همونطور که گفتم در این قسمت میخوایم پهنای کار رو کم کنیم چون به قسمت بالای گوشواره رسیدیم. یک ردیف 3 تایی زدم و اینجا بدون اینکه بدنه اصلی رو بتابونیم 2 تا شاخه بعدیمون رو در کنار هم قرار میدیم. با این نظم و ترتیب یک حالت کشیده بسیار زیبایی به گوشوارمون ایجاد میکنیم. ادامه سیممون رو جدا میکنیم. حلقه های خالی که برای جای مارکیز ها قرار داده بودیم، مارکیز های 5x10 مون رو میچسبونیم. با سیمی که در انتهای گوشوارمون باقی مونده، یک حلقه بسیار ریز و تمیز در کار ایجاد میکنیم. سیم‌های اضافه رو برش میزنیم و قسمت انتهایی کار رو چسب بسیار کوچیکی میزنیم. حلقه انتهایی گوشوارمون رو با ابزار باز میکنیم. حلقه‌ای که توی گوشواره ایجاد کرده بودیم رو از این قسمت رد میکنیم و دوباره با ابزار سرش رو محکم میکنیم. دوست عزیز هنرمندم، ممنونم که با لایک و کامنت های خودتون من رو حمایت میکنید. ویدیوهای قبلی چنل رو هم از دست ندین.